الان حالتون چطوره مادر جون؟ از لطف خداست که توی این سن بازم همونقدر قدرت بهم داده که این مسئله بزرگ و راحت بتونم تحمل کنم. مسئله بزرگ؟ همیشه خوبه مادر جون؟ نکنه شما از دست من دلخوری نه؟ بالاخره آدم میتونه دلخور شه. تو چی فکر میکردی تارا؟ که تو با بلال همدست میشی؟ ما رو فریب میدی و ما حتی روحمونم با خبر نمیشه؟ چی؟ مادر جون شما چی دارید میگین؟ من چرا همچین کاری کنم؟ منم دنبال جواب همین چرا هستم. آخه تو چرا این کارو میکنی؟ ببینم تو این خونه مگه چی کم داری؟ ببین من حتی به خواهرزادمم ظلم کردم و خونه تو رو دوباره آباد کردم برای اینکه به تو ظلم نشه. با خواهرزادم در افتادم، شوهر اونو، خونه اونو، همه چیشو با تو تقسیم کردم. مادر جون من اصلا نمیفهمم. مگه من چی کار کردم؟ تو بلال وارد این خونه کردی نه؟ به بهانه کار اونو با فرهان آشنا کردی تا که با یه نقشه‌ای بتونه به تو نزدیک بشه. نه اینطور نیست مادر جون. من اصلا نمیدونستم که برات شریک کاریشه. اما اون که میدونست نه؟ ببین تارا، پسر من خیلی آدم ساده‌ایه و اون فکر میکنه همه آدم ها همین جورین. اون نمیدونه که اینجا مردم چقدر میتونن سنگدل باشن. مادر جون من هنوز این موضوع رو به پسرم نگفتم، نه به خاطر تو تارا، بلکه به خاطر اعتمادش، و من نمیتونم اونو اعتمادش رو ببینم که داره از دست میره. بهترین کار اینه که تو دوستی تو با بلال تموم کنی، و الا اگه من جلوی فرهان دهنمو باز کنم زندگی مشترکت خراب میشه. تو مشکلت چیه؟ چرا همش به من نزدیک میشی؟ بشین سر جات. خب تو مشکلت چیه؟ تو هم سر جات بشین. هی چرا میره عقب آخه؟ کوئی تو ہو میرا اپنا کوئی تو سہارا ہو غم میرے ٹھہر تو جائیں کوئی کنارہ ہو. تو مشکل منی. ببین تارا، پسر من خیلی آدم ساده‌ایه و اون فکر میکنه همه آدم ها همین جورین. بهترین کار اینه که تو دوستی تو با بلال تموم کنی، و الا اگه من جلوی فرهان دهنمو باز کنم زندگی مشترکت خراب میشه. تو چرا اومدی بلال؟ داری گریه میکنی تارا؟ من گریه کنم یا بمیرم این برای تو نباید اهمیتی داشته باشه، و لطفاً دیگه به من زنگ نزن.
چی شده تارا؟ یه چیزی بگو. همه چی خوبه؟ تو شریک کاری فرهانی نه؟ پس در همون حد بمون. نیازی نیست به خاطر قدیما دوباره با من دوست بشی بلال، فهمیدی؟ وای تارا، چی داری واسه خودت میگی؟ من اصلا نمیفهمم که یهویی تو و مادر جون چتون شده. اون داره به من شک میکنه. اون فکر میکنه من با تو بیشتر از یه دوست هستم بلال. از همون اولش هم شانس نداشتم. من هر کاری کنم آخرش بازم بهم یه تهمتی زده میشه بلال، میفهمی؟ باشه، تو لطفاً آروم باش. من بعدم باهات حرف میزنم. فعلا تو آروم شو. دیگه نیازی نیست بعدن بهم زنگ بزنی بلال. لطفاً دیگه بهم زنگ نزن بلال، لطفاً. تارا तैरती है डूबती है कागज़े से जिंदगी है तैरती है डूबती है कागज़े से जिंदगी है ये एक रोग सा लगा है जाने क्यों दिल में शोर सा मचा है जाने क्यों रब्बा मेरे हाल दा महल